توی عکسای فضای بازی که تو سطح اینترنت هست حتما دیدید که نور سوژه و بک‌گراند با هم مچه و عکس فوق‌العاده شده، در صورتی که توی واقعیت به این شکل نیست و حتی اگر سوژه و بک‌گراند جفتشون توی سایه باشن یا جفتشون توی آفتاب باشن باز هم یه اختلاف نوری این وسط پیدا میشه. توی این ویدیو قراره با هم یاد بگیریم که چطور میتونیم نور بک‌گراند و سوژه رو با هم دیگه ست کنیم. همراه ما باشید. سلام، فرشید یارمحمدی هستم و میخوایم در مورد اصلاح نور صحبت کنیم و چند تا مثال میخوایم بزنیم که کاملا درک کنیم چه اول اینکه مشکل کار کجاست و اینکه چه کاری رو میخوایم انجام بدیم. یه عکس ما جلومون باز، الان عکس رو داریم میبینیم و داریم میبینیم که هم سوژه هم بک‌گراند داخل سایه هستن و داخل سایه عکاسی شده، اما چشمی هم که داریم نگاه میکنیم میبینیم که خود سوژه تیره تر از بک‌گراند، در صورتی که جفتشون داخل سایه بودن. مشکل کجاست؟ مشکل اینجاست که با این که جفتشون تو سایه بودند اما نور چیزهایی که داخل سوژه است و نور چیزهایی که داخل بک‌گراند هست اینها با هم دیگه اختلاف دارن. مثالش چی میشه؟ مثالش میشه رنگ لباس سوژه که کاملا مشکیه و رنگ موزاییکی که سفیده. پس این که چه تو آفتاب باشن چه تو سایه باشن انقدری ملاک و مهم نیست و باید باز هم اصلاح بشه. ببینیم چجوری میتونیم اصلاحش کنیم. خب متداول ترین کاری که عکاسا انجام میدن، میرن یه دونه سالید کالر ایجاد میکنن، رنگ مشکی انتخاب میکنن و مودش رو حالت سافت لایت میذارن، میان روی خود لایه W رو میزنن و سلکت سابجکت رو میزنن تا سابجکت موضوع عکس رو انتخاب کنن، میان سراغ بحث ماسک و دیلیت میزنن و حالا میتونن کم و زیاد کنن این داستان رو، اوپاسیتی رو، تا اینکه با هم دیگه ست بشن. خب ظاهرا الان با هم دیگه ست شدن، اما بازم داریم میبینیم تو بخش موزاییکا بازم یک مقدار تفاوت نوری هست. پس باید چیکار کنیم؟ روش درسته، راه درسته، اما یه نکته داره. ما الان یه لایه سافت لایت درست کردیم و اون لایه روی روشنایی و تیرگی های بک‌گراند داره تاثیر میذاره. اگر این دوتا رو از هم دیگه متمایز کنیم بهتر میشه. یعنی چی؟ یعنی دو تا لایه داشته باشیم برای بک‌گراند، یک لایه فقط روی روشنایی ها تاثیر بذاره و روشنایی ها رو تیره کنه و یک لایه هم تیرگی ها رو تیره کنه، چون درصد این دوتا با هم متفاوته. صحبت من چی میشه؟ روی اسکرین رکوردر ببینیم الان این لایه روی روشنایی و تیرگی ها با هم دیگه تاثیر گذاشته. الان قسمت تیرگی ها خوبه، یعنی تقریبا ست شده، ولی قسمت روشنایی ها بازم میبینیم که اختلاف داره. پس من میام یه کنترل جی دیگه میزنم، یه دوپلیکیت میگیرم، یه کپی میگیرم، لایه بالایی رو خاموش میکنم، دبل کلیک میکنم تا بریم سر وقت بلند ایف. اینکه بلند ایف چیه و چه کار میکنه رو یه کلیپ ساختیم، بالا میذارم، من ساجست میکنم ویدیو رو بالا میذارم. اینجا من یکی رو سمت راستش رو باز میکنم، سمت راستش رو باز میکنم و یکی رو هم سمت چپش رو باز میکنم. خب الان در ظاهر باز هم اختلاف داریم، اما الان اینجا دیگه دستمون بازه که چه درصدی رو میتونیم به روشنایی های بک‌گراند بدیم، چه درصدی رو میتونیم به تیرگی ها بدیم. خب نگاه کنیم این داره رو کجا تاثیر میذاره. توی روشنایی ها داره فکر میکنم تاثیر میذاره. بذارید ببینم. نه، روی تیرگی ها داره تاثیر میذاره. این لایه روی تیرگی ها تاثیر میذاره، این لایه روی روشنایی ها داره تاثیر میذاره. درصد تیرگی که داره این لایه میده رو نگاه کنید به موزاییکا، ببینید چقدر موزاییکا رو تیره میکنه. حالا این رو ببینید، میبینید چقدر متفاوته. خب من لایه بالایی رو صفر میکنم، لایه پایینی من روی بحث تیرگی ها داره تاثیر میذاره. پس قسمت موزاییکا رو اصلا کاری ندارم و فقط قسمت بالا رو از زانو به بالا رو من کار دارم که تقریبا میشه گفت از زانو به بالا بک‌گراندش هم تیره است. با پایین زانو به پایین که بحث موزاییکا است کاری ندارم. میام درصد میدم. خب تا اینجا خوبه، عالیه. الان دارید میبینید میزان تیرگی این قسمت با این قسمت یکیه. حالا با این شروع میکنم فقط پایین رو کار دارم. چه مقدار افزایشش میدم؟ به اندازه‌ای که تقریبا با رنگ شلوارش تقریبا یکی بشه. افزایش میدم تا خوبه، یه مقدار میتونم کمتر کنم. خب افزایش رو دادم و اوکیه، اما میبینیم بالا هم تاثیر خودش رو گذاشته. لذا میام روی ماسکش
براش رو انتخاب میکنم با رنگ مشکی. شروع میکنم بالا رو به براش کشیدن، چون بالا تحت تاثیر این لایه است و این لایه بالایی فقط روی موزاییکا کار میکنه. خب الان خیلی اوکی شد، خیلی بهتر شد. اگر احیانا خواستیم موزاییکا رو بیشتر مشکیش کنیم میتونیم کنترل جی بزنیم و میبینید که الان بیشتر شد. با کنترل جی زدن میبینید بیشتر شد، نورش یکی شد. خب الان نور کل عکسمون یکیه، کاری به این نداریم که عکس روشن یا عکس سیر است. کل نور عکسمون الان یکیه. حالا میتونیم با adjustment level میتونیم یک نور فوق العاده عالی ایجاد کنیم. میام به سراغ adjustment و adjustment level رو باز میکنم. اینجا دیگه دل بخواهی ببخشید میتونم نور بدم، قسمت سفیدی قسمت روشنایی رو روشن‌تر کنم، میتونم کل عکس رو یک مقدار روشن کنم. خیلی عالی شد. یک مقدار قسمت‌های شادو رو تیره تر میکنم و حتی میتونم تیرگی رو بیشتر کنم، از این طرف اوتپوت رو بیشتر کنم تا قسمت تیره خالص نداشته باشیم. یک مقدارم خروج این محور رو یک مقدار کم میکنم. خب خیلی عالی شد. اینو یک مقدار رو دوباره برمیگردونم سر جاش. این عدد رو هم یک مقدار بیشتر و این رو هم یک مقدار جا داره بازم بیشترش کنم. بله جا داره. خیلی عالی شد، خیلی فوق العاده است. و حالا میتونیم قبل و بعد کار رو ببینیم که بک‌گراندمون چقدر احیا شد. اینجا دیگه کاملا اعداد و ارقام دست خودمونه. میتونیم دوباره برگردیم افزایش بدیم. اگر افزایش کمه کنترل جی بزنم دوپلیکیت بگیرم کمش کنم. یه نکته مهمی که فراموش شد و الان یادم اومد بگم خدمتتون که من این لایه رو پاک میکنم. الان لایه هایی که ساختیم مشکی خالصن، در صورتی که توی عکس مشکی خالص نداریم. پس چه مقدار ما باید مشکی اضافه کنیم به بک‌گراند؟ به اندازه مشکی ترین قسمت خود سوژمون. یعنی نگاه کنید من الان میخوام پشت رو مشکی کنم. الان من اگر بخوام کالر پیکر بردارم میام رو لایم یه دونه کالر پیکر رو برمیدارم. اینجا رو نگاه کنید، برایتنسش نگاه کنید دور و بر 20 اینا داره میچرخه، 24 25 تقریبا میشه گفت جزء تیره ترین نقاط عکس. ولی اینجا رو نگاه کنید 16، اینجا رو نگاه کنید 5، خیلی تیره است. پس نباید به این شکل باشه. لذا من میام W میزنم و یک نقطه از تیره ترین قسمت خود سوژم انتخاب میکنم، سچورشنش رو میبندم چون نمیخوام رنگ داشته باشه. اوکی رو میزنم. پس این میشه میزان حد اکثر تیرگی که من باید به بک‌گراندم بدم تا با خود سوژم ست بشه، که حالا بعد از اون وقتی با هم دیگه ست شدن میتونیم از طریق لول نور کل عکس رو اصلاح کنیم. فرشید یارمحمدی هستم. اگر به این دسته از کلیپ ها یعنی آموزش فتوشاپ به زبان فارسی به زبان ساده و البته کاملا رایگان اگر علاقه‌مند هستید، همین الان میتونید کانال یوتیوب ما رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو هم بزنید تا اگر ویدیو جدیدی گذاشتیم اعلانش برای شما بیاد و بتونید تشریف بیارید و استفاده کنید. چند تا کلیپ هم اینجا معرفی میکنم که در مورد ترفندهای ادیت عکس‌های فضای باز است. ممنون از اینکه همراه ما هستید و همراه ما باشید.